من جان ناقابلی دارم، جسم ناقصی دارم، اندک آبرویی هم دارم که این رو هم خود شما به ما دادید. همه اینها رو من تحت دست گرفتم، در راه این انقلاب و در راه اسلام فدا خواهم کرد. به عکس تو با عشق خیره شدم، نگاهت چارومه و دلنشین. مگه میشه باور کنم نیستی؟ کجایی ابرمرد ایران زمین؟ کجا رفتی ای آفتاب دلم؟ غروبت چه تلخ و نفسگیر شد. باید جون میدادم تو راهت، ولی برای فدایی شدن دیر شد. مثل شهید کربلا رفتی به آغوش خدا، چه عاشقانه پر کشیدی. راهی این سفر شدی، رفتی و زنده تر شدی، آخر به آرزوت رسیدی. اللهم فعل درجاتهم واحشرهم مع محمد و آله الطاهرین و الحقنا بهم وارزقنا الشهادة في سبیلك یا مولای. دلتنگ تو هم آقای شهیدم، لبخند تو رو چند وقت ندیدم. رو سینه ما کوه غم بابا، کی میشه بیان با مهدی زهرا؟ تو دریای آرامش بیکران، تو هم رنگ بارون، تو از نسل نور، تو سرچشمه عشق و شور و امید. تو بودی دلیل یه ملت غرور، به مشت گره کرده تو قسم که تا پای جون زیر این پرچمیم. به فرمان تو محکم و استوار، همه یک دل و یک صدا با همین. مثل شهید کربلا رفتی به آغوش خدا، چه عاشقانه پر کشیدی. راهی این سفر شدی، رفتی و زنده تر شدی، آخر به آرزوت رسیدی. دلتنگ تو هم آقای شهیدم، لبخند تو رو چند وقت ندیدم. رو سینه ما کوه غم بابا، کی میشه بیان با مهدی زهرا؟ سید ما، مولای ما، دعا کن برای ما. صاحب ما تویی، صاحب این کشور تویی، صاحب این انقلاب تویی. پشتیبان ما شما هستید. ما این راه را ادامه خواهیم داد. در این راه ما رو با دعای خود، با حمایت خود، با توجه خود پشتیبانی بفرما.